ترامپ دوره دوم ریاست جمهوری آمریکا با ترامپ دوره اول بسیار متفاوته. تاثیرگذاری ترامپ در سیاست‌های خارجی و حتی سیاست‌هایی که در مورد ایران داره کاملاً با ترامپ دوره اول که دنبال سیاست فشار حداکثری بود فرق میکنه. تو این ویدیو میخوایم سیاست‌هایی که ترامپ و دولتش داره دنبال میکنه و بعد از اون دو تا از دولت‌ها، یعنی یه رئیس جمهور که قرار 8 ساله باشه میاد روی کار رو با همدیگه بررسی کنیم و ببینیم ایران چه کاری میتونه انجام بده که در مقابل این سیاست‌ها دوام بیاره، مقابله کنه یا حرکت رو به جلو داشته باشه. یه بررسی کوتاه هم خواهیم داشت ببینیم سیاست خود آقای ترامپ در 4 سال آینده در مقابل ایران چی میتونه باشه. پیشنهاد میکنم ویدیو رو تا انتها ببینید و همراه ما باشید. به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان عزیز، اعضای محترم کانال شهر خورشید. میلاد رضایی هستم و خیلی خوشحالم که با یک تحلیل دیگه در خدمت شما عزیزان هستم. تحلیل امروز ما موضوع خیلی خاصی نداره، موضوع عمومی تری داره. برای دوستانی که دنبال تحلیل های تخصصی نیستن بسیار مناسبه. میخوایم ترامپ رو با هم دیگه بررسی کنیم، ببینیم این آقای ترامپی که این دوره اومده روی کار و دوره آخری هست که رئیس جمهور آمریکاست، بر اساس قوانین آمریکا قراره 2 دوره بیشتر یک نفر رئیس جمهور نباشه، دنبال چه سیاست هایی هست و برای ایران چه تاثیرگذاری هایی خواهد داشت. اومدن ترامپ از همون ابتدا برای ما جنجالی بود. ما از یک دوره بایدنی که عبور کردیم و بسیار خطرناک بود برای ما تونستیم به دوره ترامپ برسیم. تمام غربگراهای داخلی برنامهشون این بود که بعد از بایدن یه نفر دیگه از تیم بایدن میاد رئیس جمهور آمریکا میشه و وقتی که این آقا رئیس جمهور آمریکا شد یا اون خانم رئیس جمهور آمریکا شد، اینا میرن بحث و مذاکره رو جلو میبرن و اهدافی که در سر دارن رو پیش میبرن. دقت داشته باشید دوستان عزیز، ما مشکل قدرت خارجی نداریم، یعنی در بخش قدرت سخت هیچ گونه مشکلی نداریم. حتی در بخش قدرت نرم هم جمهوری اسلامی ایران یا ایرانی که امروز ما میشناسیم خیلی خیلی پیشرفته تر از ایران 4 سال پیش و خیلی خوب عمل میکنه. در جنگ 12 روزه و روزهای بعد از اون دیدیم که در مورد اسرائیل در بخش نرم چه اتفاقات خوبی افتاد. این هم فقط و فقط به خاطر پای کار اومدن خود ایرانی ها هست. یعنی بعد از اینکه رهبر ایران دستور داد آقا به صورت آتش به اختیار بیاین وسط کار رسانه‌ای کنین، بسیاری از دوستانی که من میشناسم بابت همین فتوا و دستور رهبری اومدن وسط. در سالهای گذشته به مرور پخته شدن و امروز تاثیرگذاری خیلی خوبی دارن در سیاست خارجی ما، در بخش نرم، در بخش نفوذ در دلها، خصوصا با این پیروزی که در جنگ 12 روزه به ایران به دست آورد، تونست اسرائیل و آمریکا رو عقب برونه. اون عقده‌ای که اعراب و مسلمان ها از تو سری خوردن از آمریکا و اسرائیل داشتن خیلی خیلی خودشون نشون داد تو دلشون و اینها به سمت ایران جذب شدن. حالا بحث ما این نیست. آقای ترامپ وقتی اومد روی کار، تمام این غربگراها قبلش ما رو میترسوندن، میگفتن اگر ترامپ انتخاب بشه ما دیگه نمیتونیم با آمریکا مذاکره کنیم، فلان میشه، بهمان میشه. یعنی هر اتفاقی بدی که بگید اینها می آوردن وسط. چی که ایران قبل از این که ترامپ اصلا انتخابات آمریکا برگزار بشه و ترامپ انتخاب بشه بیاد تسلیم آمریکا بشه. ببینید اینها مشکلشون این نبود که ترامپ یا مثلا جانشین بایدن یکی از دموکرات‌ها بیاد بالا، خیر، اصلا چنین مشکلی نداشتن. مشکل اینا این بود که میگفتن ما امروز تا میتونیم باید از ایران امتیاز بگیریم. امتیازی هم که میگرفتن تو بخش تسلیم کردن ایران دیگه. اینها خصوصیت و ماهیتشون همینه. خب نتونستن و تمام تلاششون این بود ترامپ هراسی داشته باشن. انتخابات که تموم شد و ترامپ رای آورد، اینا 180 درجه عوض شدن. ترامپی که مظهر نمیدونم نادانی، بلاهت، هر چیزی شما بگید بود از نظر این جماعت، یه شبه شد یک آدم بیزینسمن، یک آدم بازاری که میشه باش معامله کرد. و متاسفانه کشور رو هل دادن تو بغل این آدم، رفتیم وسط مذاکره به ما حمله شد. خب بعد از اون بود که دیگه پایین ها مخصوصا جواد ظریف و تیم ملعونش از این سیاست خارجی بریده شد، تا حد زیادی بریده شد. جانشیناش هست، آقای پزشکیان هم بد نیست، بعضی وقتا به سازش میرقصه، اما کامل دیگه مثل قبل اینها نمیتونن تاثیرگذار باشن. به همین دلیل ایران اقدامات تهاجمی بهتری هم تونسته انجام بده، مخصوصا در ارتباط با محور شهر. حالا این ترامپ چه تأثیری در سیاست آینده ما داره؟ ببینید ترامپ 3 تا شعار مهم داره. یکی فرست آمریکا یا همون اول آمریکایی که خودش میگه. دوم این در مورد ایرانه که من هرگز نمیذارم ایران دارای سلاح هسته‌ای بشه، حتی اگر شده باز هم حمله کنیم. یعنی زیر این شعار داره میگه حمله اول هم
با تایید و همراهی و هماهنگی کامل من انجام شده. شعار سومش در مورد چین هست، میگه چینی ها باید هر جوری شده بازارشون نابود بشه، اگر حتی شده بنزین آمریکا بشه $7 مثلا. اون حالا شعاری که داره میگه دقیقاً همون برنامه هایی رو داره جلو میبره که کانون قدرت ترامپ پنتاگون اونو میخواد. دوستان قبلا در مورد کانون های قدرت آمریکا برنامه ساختم، برید ببینید. دو تا از مهمتریناشو خدمتتون معرفی کردم، ترامپ پنتاگون و هیلاری سیا. این اسامی برای دوستانی که تازه به جمع ما اضافه شدن از این جهت انتخاب شده، یعنی قبل از که اصلا ترامپ رئیس جمهور بشه 2 سال قبلش ما این اسامی انتخاب کرده بودیم. بابت این بود که خروجی این قانون‌های قدرت از دیدگاه این افراد، یعنی نزدیک بود به دیدگاه این افراد. وقتی اینها صحبت می‌کردن انگار سخنگوی این قانون این قدرتی بودن که پشت سرش بودن. به همین دلیل هیلاری سیا و ترامپ پنتاگون انتخاب کردیم. همون موقع 2 سال پیش ما صحبت می‌کردیم و سال گذشته برای یوتیوب من برنامه‌شو ساختم. قانون قدرت ترامپ پنتاگون دنبال این هست که روسیه و اوکراین جبهه جمع بشه، سریعا بره سراغ چین و میگه دشمن اصلی ما چین هست، نه روسیه است نه ایرانه. البته در مورد ایران اینها با هم توافق دارن، میگن اسرائیل به ما نیاز داره، باید تا حد ممکن به اسرائیل کمک کنیم. این برنامه رو قبلا بارها گفتن و الان هم دارن روش تاکید میکنن، اصلا تعارفی هم ندارن، علنا میگن ما با اسرائیل هیچ گونه تضادی نداریم، عینهو هر چیزی که اسرائیل بخواد انگار ما خواستیم. حالا آقای ترامپ انتخاب میشه، میاد رئیس جمهور میشه، بعدش اون بحث حمله 12 روزه انجام میشه، بعدش هم میاد چه کارهایی انجام میده؟ سعی میکنه ایرانو بترسونه که امتیاز بگیره، جواب نمیده. میاد فشار حداکثریشو دوباره احیا کنه. یادتون باشه سیاست ترامپ فشار حداکثری بود. فشار حداکثری ترامپ از زمان دوره قبلیش به اوج خودش رسید علیه ایران و تونست مرزهای فشار حداکثری اوباما رو چند مرحله جلوتر ببره. خیلی ما رو تحت فشار گذاشت. با اون دولت حسن روحانی هم که در کار بود ما خیلی ضربه خوردیم. نفت ما رسیده رو پای 800,000 بشکه در روز. امروز اینجوری نیست. خب سعی کرد ایران رو برگردونه فشار حداکثری، نتونست. دوباره چیکار کرد؟ اومد روی بحث مکانیسم ماشه دست گذاشت. سعی کرد مکانیسم ماشه رو از اون زمان و غیر برجام خارج کنه، چون طبق برجام این مکانیسم ماشه و چیزهای برجام توی مثلا مهر ماه تموم میشد. ترامپ که از برجام خارج شده بود، یعنی خود آمریکایی‌ها در دوره قبلی ترامپ خارج شده بودن، اثرگذاری نداشتن. رفت یقه اروپایی‌ها رو گرفت، به اروپایی‌ها گفت هر کاری می‌خواید بکنید، فقط کاری کنید که این مکانیسم ماشه از قید زمان برجام خارج بشه. یعنی شما هر 6 ماه یک بار اینو تمدیدش کنید، یه فشار حداکثری می‌ذاریم روی ایرانی‌ها، اگر جواب دادن که دادن، اگر نه دوباره 6 ماه بعد تمدید می‌کنیم. اگر نکردن از چوب فعال شدن نمیدونم اسنپبک ایران رو بترسونید. دیدید دیگه در ایران جماعت غربگرا تا تونستن علیه این مکانیسم ماشه ترسوندن مردم. آی فلان میشه بهمان میشه، بازارها رو قبل از که اصلا تصویب بشه. ببینید فرایند مکانیسم ماشه یک فرایند 1 ماهه بود، تا از روزی که اینها می اومدن اعلام میکردن ایران به توافقات پایبند نبوده تا فعال شدنش و اون بحث شورای امنیت 1 ماه فاصله بود. اینها حتی قبل از 1 ماهی که این تموم بشه اومدن بازارها رو به هم ریختن که حاکمیت ایران رو مجبور کنن تسلیم بشه، اما نشد. اینجا هم شکست خورد. شکست‌های ترامپ فقط در مورد سیاست‌های ایران نبود، در مقابل بسیاری از کشورها سیاست‌ها شکست خورد. ترامپ روز اول با سیاست تهاجمی اومد وسط. از کانادا بگیرید شما تا چین و جاهای دیگه اومد جنگ تعرفه را بندازه. خیلی تلاش کرد، کارش هم درست بود. یعنی اگر جواب میداد آمریکا بدون جنگ برای 20 سال آینده یک قدرت میشد. اما خب جواب نداد واقعا کاراش. تو این دنیایی که نظم آمریکایی داره ضعیف میشه و با اون خرابکاری هایی که بایدن کرده بود واقعا جواب نداد. اومد سعی کرد جنگ اوکراین رو جمع کنه بره سراغ چین، باز هم نتونست. حالا سیاست‌هاشو برده به دوران اوباما، یعنی در مورد ایران عرض میکنم، برگشته برای ایجاد اجماع علیه ایران. اگر ببینید در مورد هسته‌ای ایران و بمب اتمی که ایران بخواد بسازه یا نمیسازه، اینها شروع کردن دوباره پروپاگاندا راه انداختن که چی بشه؟ که بیان همون اتحادی که سال 2007 تا 8 علیه ایران راه انداختن و چین و روسیه و همه کشورها را آورده بودن سمت خودشون، فشار حداکثری که اونها اوباما راه انداخت دوباره تکرار بشه، نشد. یعنی ترامپ رفت روی سیاست‌های دموکرات‌ها. این خب یک نقطه شکست واسش محسوب میشه دیگه. در داخل آمریکا هم شکست‌های زیادی خورد. بسیاری از اون افرادی که دوره برش بودن عقب رفتن.
سیاست‌هایی که مثلا در مورد ناسا داشت مجبور شد بذاره کنار. عملاً می‌بینیم ترامپ داره به یک آدم شکست خورده در سیاست آمریکا تبدیل میشه. برنامه‌اش چیه؟ برنامه‌اش اینه که خودش فهمیده نمیتونه امپراتوری خودش ادامه بده. میخواد اینو به یک سرانجامی برسونه، دوره بعدیش معاون خودش برای 2 دوره ریاست جمهوری آمریکا آماده کنه. و این کار رو داره انجام میده. معاون اولش رو عکس شما میبینید. این آقا رو میخواد آماده کنه برای دوره بعدی انتخابات ریاست جمهوری. هدف اصلی ترامپ اینه. این که میبینید میگه من به اسرائیل چک سفید امضا نمیدم، نمیدونم در مورد چین میخوام بریم صحبت کنیم، مذاکرات موفقیت آمیز بوده، دست گذاشته روی تکنولوژی، یعنی سلاح جدیدی میخواد از داخل این تکنولوژی بکشه بیرون. همه اینها رو این حساب هست که این دوره که تموم میشه، جانشینی که این انتخاب میکنه خارج از چارچوب حزبایی که الان هست. ببینید دموکرات ها و جمهوری خواهان سالیان سال قدرت آمریکا رو 2 دستی چسبیده بودن و نمیذاشتن این قدرت از دستانشون خارج بشه. وقتی نظم آمریکایی در دنیا فرو ریخت و ضعیف شد، کانون‌های پشت صحنه اومدن، کانون‌های قدرت اومدن جلو و امثال ترامپ شدن مهره‌های این کانون‌های قدرت. این چرخش‌هایی که می‌بینید از اونجا میاد و الان اونها میخوان نذارن دوباره اون چرخه سیاست‌های دموکرات و جمهوری‌خواه تکرار بشه. میخوان یک ضلع سوم ایجاد کنن تو این شرایط و واقعا هم همینه. یعنی هر کشوری که سرش به تنش بیارزه در زمان بحران‌ها و نزدیک شدن به جنگ جهانی، اون ویترین سیاسی خودش رو میذاره کنار، میره سراغ کانون‌های قدرتی که پشت صحنه هستن، مسئولان رو میذاره از افراد نظامی‌تر، از کسانی که به حاکمیت نزدیک‌تر هستن، نه این افراد مثل ظریف و امثال اون که تابعیت خارجی دارن، نمیدونم بچه‌ش اونجاست، خانواده‌اش اونجاست، چیز علاقه‌ای به ایران نداره، به اون صورت سابقه و کارنامه خیلی بدی داره، اینها رو میذارن کنار. حالا تو ایران زیاد مثل که اینجوری نیست، بهشون جایزه هم میدن. یعنی دولت آقای پزشکیان تبدیل شده به دولت ریکاوری و بازپروری مجرمان سیاسی و این خیلی بده برای ما. بگذاریم. حالا این آقایونی که میخوان این کار رو انجام بدن نیاز دارن ترامپ چند تا موفقیت به دست بیاره. یکی در مورد قضیه ایران و اسرائیل که به یک سرانجامی برسونه، مخصوصا قضیه غزه. یعنی اینها براشون کرانه باختری و نوار غزه مهمتر از ایران حتی هست. اونها میگن ما باید هر جوری شده پای آمریکا رو به فلسطین اشغالی باز کنیم. همون قانون قدرت هیلاریسیا نه، ترامپ پنتاگون عرض میکنه. چرا؟ چون اگر پای آمریکا به فلسطین اشغالی باز بشه، عملا دیگه اسرائیل به عنوان یک نیروی نیابتی آمریکا مطرح نیست. کنگره، سنا، تمام اون کسایی که امروز مخالف سیاست‌های اسرائیل هستند مجبورن بیان راه بیان و بخشی از اون هزینه‌هایی که اسرائیل امروز داره میپردازه رو آمریکا میپردازه. برنامه‌شون همینه. برای اینکه این اتفاق بیفته باید یک درگیری گسترده دوباره در کرانه باختری یا نوار غزه شکل بگیره، در لبنان شکل بگیره، درگیری منطقه رو به آشوب بکشونه و اینها بعد وارد این منطقه بشن. همون سیاستی که در تحلیل قبلی و قبلترش صحبت کردیم. پاپ اومده در ترکیه و لبنان میخواد یک لشکرکشی صلیبی آماده داشته باشه، اول برای سرکوب داخلی لبنان، برای حزب الله لبنان که از مسیحیان مارونی استفاده کنه، و بعد برای سوریه. و سوریه قرار حمله کنه به چند تا کشور در منطقه ما، تروریست هایی که در سوریه هستن. این در حالی اتفاق میفته که ایران یا یارانش نخوان دخالت کنن. اگر ایران و یارانش بخوان دخالت کنن برنامه عقب میفته که همین جوری هم شده. شما ببینید اینها تلاش زیادی کرده بودن در کردستان عراق بیان دوباره از سمت اسرائیل نیروهاشون رو بازسازی کنن. طرف هست که توی نیروهای PKK بوده، تروریست هایی که تو PKK هستن یا جاهای دیگه در کردستان عراق هم اومدن، فیلم هایی منتشر کردن که میگن آقا ما میخوایم بریم سراغ ایرانی ها. در خود عراق هم همینجوره. همزمان ایران و عراق نیرو هواییش وارد عمل میشه، میاد اونجا رو میزنه، کسی هم گردن نمیگیره. این برنامه‌های آمریکا رو کامل خراب میکنه. اینجاست که آمریکا میبینید بالا پایین میپره، اخطار میده به وزیر دفاع عراق، نمیدونم لبنان رو تحت فشار زیاد میذاره، میگه تکلیف حزب الله رو مشخص کن، یا باهاش درگیر بشین ضعیف بشه یا حذفش کنید، اونو خلع اصلاح کنید. چرا؟ چون زمان نداره. چین داره به سرعت به آمریکا میرسه و برخی جاها جلو رفته و از آمریکا جلو زده. اگر در بخش صنعت نظامی بتونه کاملا آمریکا رو رد کنه، چینی‌ها حمله میکنن. اصلا این فکر رو تو ذهنتون بذارید کنار که چینی‌ها آرومن، به کسی کاری ندارن. اینجوری نیست. کشورهایی که مثل ما ایدئولوژیک رفتار نمیکنن، اینها دنبال بنفیت یا منافع شخصی خودشون هستن.
منافع شخصی خودشون و احزابی که دارن از کجا به دست بیارن؟ از گرفتن سرزمین‌های اطراف. به قول معروف استعمار نوین. چین با اون پولی که داشت این کارو داره جلو میبره، میبرد و میبره. حالا اگر قدرت نظامیش بیاد بالا، حتما در بخش‌هایی که آمریکا هست با قدرت نظامی درگیر میشه. کره جنوبی، ژاپن بغل گوش چین هستن و میتونن صنعت دریایی چین، اون تجارت دریایی چین رو نابود کنن، امنیتی بشه و چین 1 میلیارد خورده ای شغلاش از بین بره، بریزن مردم تو خیابون. برای که این اتفاق نیفته نیاز داره اونها رو مهار کنه. برای مهار اونها نیاز به قدرت داره. امروز ژاپن میگه من نیروی هوایی، دریایی و حتی نیروی زمینی با ساختار قوی دارم، نفر کم دارم. نیروی زمینی تعداد نفراتم کمه. کره جنوبی میگه نه، من نفر دارم، بیا تکنولوژی تو وسط با هم شریک بشیم، علیه چین موضع میگیریم. و این صحبت هم کردن که حتی نیرو به تایوان بفرستن. چینی ها به شدت واکنش نشون دادن. خب اینها بدون اجازه آمریکا نیست دیگه. همه اینها نشون میده که ترامپ سیاست تقابل مستقیم گذاشته کنار، الان رفته پشت صحنه، میخواد داخل ایران رو به هم بریزه. حالا ما یه شانس که آوردیم، این اپوزیسیون ایران احمقن، اون پهلوی چیرها و دار و دستشون. سال گذشته، ببخشید سال 1402 بود، آره تموم شده بود این اتفاقات 1401. یه تحلیلی من در کانال تلگرام گذاشتم، اونجا گفتم سیاست‌های بایدن و دموکرات‌ها اینه که بیان اپوزیسیون ایران دیگه یک بازتعریف جدید داشته باشن. چطوری؟ تمام گزینه‌های اپوزیسیون رو جمع کنن زیر پرچم ساختاری شبیه ساختار منافقین. یعنی ساختار منافقین قرار بود بگیرن، اون سرانشو بذارن کنار، رده بالاشو بذارن کنار، اسامیشو عوض کنن که مردم با اینها ضدیتشون رو بذارن کنار، و بعد حالا با اون ساختار منسجمی که اون دستگاه منافقین داره بیان جذب نیرو کنن. دنبال یک رهبر هم میگشتن، پیدا نکردن. تو 2 سال گذشته تو این جنگ، چون اسرائیل عجله داشت، رفت این بچه شاه برداشت آورد، پهلوی دوم، این آقا رو برداشت آورد. خب این آقا سعی کرد نقش رهبر اپوزیسیون رو بازی کنه که بزرگترین لطف رو به ایران کرد. یعنی تمام این برنامه‌هایی که اینها ریخته بودن که یک اپوزیسیون جدید بسازن و خیلی هم جلو رفته بودن در جنگ 12 روزه. ببینید گروه‌هایی که در داخل ایران با اسرائیل هماهنگ بودن، همکاری می‌کردن، همشون از این سم جذب شده بودن. یعنی زیر مجموعه‌های منافقین بودن یا بعداً اضافه شدن به زیر مجموعه منافقین با مدیریت جدید سازمان‌های اطلاعاتی غربی. خب حالا این اومد، یعنی اسرائیل عجله کرد، این آدمو برداشت آورد، گفت کار ایران تمومه، تو بیا سریع باش رهبر اپوزیسیون، دولت در تبعید تشکیل بده و از این حرفای مزخرف. تو جنگ 12 روزه خب شکست خورد. الان اینها موندن و یک احمقی که در رأس کار تبلیغشو کردن، اکانت‌های اسرائیلی به شدت پشتش بودن، نمیتونن بزننش کنار. و جمهوری اسلامی یا ایران شانسی که آورده اینه که تا وقتی این احمق سر کار هست توی سیاست اپوزیسیون ایران هیچ مشکلی از این بابت نخواهد داشت. یه دلقه که تمام عیار، خانواده خودش رو نمیتونه جمع کنه، زنش با یکی دیگه میچرخه، زنش به این اصلا محل نمیذاره، یعنی خودش زنش اینو آدم حساب نمیکنه. بارها جلوی دوربین اینو تکرار کرده، طرفو داشتن مثلا گیری میکردن، میگفتن ولش کن، این دیگه بهتر از این نمیشه. اصلا یه شخصیت برای این قائل نیست. از این بابت خیالمون راحته، یعنی ایران راحت خیالش. اما از بابت ایجاد درگیری ها و بحران هایی که نفوذی هایی که در داخل هستن، ما باید احساس نگرانی کنیم. قطعا امثال حسن روحانی، خاتمی ها، دار و دسته‌ای که اینها دارن بیکار نمیشینن. تحلیل قبلی عرض کردم اینها ماهیت زندگیشون، اصلا اصل اون امپراتوری مالی که دارن، منعشی، دار و دستش، همه اینها بابت جایگاه سیاسی بود که اینها در گذشته داشتن. مثالم عرض کردم، اگر آقای روحانی رئیس جمهور نبود، عمرن میومد بگه اگر دست به برادر من بزنی اعلام جنگ میکنم، میذارن تو سرش، تو گونیش میکردن. حالا دادگاه روحانیت ما کاری نداریم، اما هیچ غلطی نمیتونست کنه، چون رئیس جمهور بود. اختیار زندگی مردم بخشی در دست این بود، به راحتی بالا پایین میکرد زندگی مردم و حاکمیت باش راه اومد. باید اینو حاکمیت ایران جمع کنه. الان آمریکایی‌ها دست رو این گذاشتن، رو این بخش گذاشتن، و البته انگلیس و فرانسه، یعنی اونها هم خیلی امیدوارن که بتونن بلایی دور از جون سر رهبر ایران بیارن، یک آشوب راه بندازن و بعد بگن حسن روحانی جانشین رهبری. که البته اینا میدونن هرگز حسن روحانی رهبر نمیشه، اما میگن ما به مرگ میگیریم که به تبع راضی بشه. به امثال افرادی شبیه حسن روحانی اما در پشت پرده هنوز خودشون رو لو ندادن، میان اونها رو سعی کنن مثلا به قدرت برسونن.
خب این اتفاق قبلا افتاده در کشورهای مختلف، این بازی رو تکرار کرده انگلستان و میخواد در ایران هم تکرار کنه. اگر ایران بتونه این بخش داخل مهار کنه، عموما یعنی دیگه مشکلی ما با آمریکا نخواهیم داشت، نه از بابت درگیری و جنگ، نه از بابت حمله اونها. چون وقتی شما داخل یک پارچه بشه و این صداهای دو قطبی ساز به وجود نداشته باشه، نفوذی های غربگرا تو دهنشون خورده باشه، محاکمه شده باشن، بقیه حساب کار دستشون بیاد، خائنین داخلی ماستشون رو کیسه میکنن. نه اینکه امروز غربی ها بهشون گفتن اگر نیاین همکاری نکنه، نمیدونم بچه‌هاتون که اینجا هستن میریزیم بیرون. فشاری که ترامپ داره میاره روی پناهندگان و برخی از پناهندگان با هواپیما دوباره برگردون از این بابت بود. یا میگه حسابای مالی شما رو میبندم، یا عمر شما رو دزدیدین، چپاول کردین، آوردین اینجا، نفوذی‌ها رو میگم حالا من حساباتون رو میبندم. چرا؟ چون نوکری خوب بلد نیستید انجام بدید، خوب نمیتونید نوکری آمریکا رو انجام بدید. اینها به این دلیل همه جور اومدن وسط، وگرنه امثال حسن روحانی هرگز نمیومد اون جایگاه امن خودش رو خراب کنه، مثل امروز بیاد هر روز یک بیانیه بده، واکنش بده. تیم همراهش هم به شدت داره بازی‌های ضد ایرانی انجام میده. یعنی جایی که حسن روحانی هم حرف نزده، تیم رسانه‌ای که پشتش میاد کلیپ‌هایی منتشر میکنه که مال گذشته است، کلیپ‌های دو قطبی ساز بسیار خطرناکی که این آقا عادت داره قبلا پخش میکردن، امروز هم دوباره داره پخش میشه. در بخش خرابکاری هایی که دولتش کرده، امروز همه اونها رو داره تو صحبتاش میندازه دولت شهید رئیسی، میگه میندازه گردن دولت شهید رئیسی و میگه این دولت بوده که این کارها رو انجام داده. اقتصاد کشور این آدم نابود کرد. جایی که حاکمیت بیاد اینو محاکمه کنه، امروز زبونش درازه که آقا دولت شهید رئیسی این کارها رو کرده. ایشون هم نیستش، نیروهای دولتیش هم تریبون ندارن بیان صحبت هم کنن تو رسانه ملی شنیده نمیشه، اصلا پخش نمیشه و این دو قطبی سازی ادامه پیدا میکنه. ترامپ روی این خیلی امید داره، اگر بتونه از داخل ایران رو به هم بزنه، میتونه حملات خودش رو دوباره تمدید کنه و تشدید کنه. دو تا گزینه خیلی مهم ایران داره، یکی هسته‌ای شدن هست که اگر رخ بده 99% این بازی‌ها تمام میشه، میره کنار و آمریکا میاد با شما مذاکره میکنه، سرشو میندازه پایین، میگه من ایران هسته‌ای رو قبول دارم، باهاش کنار میام و حاضرم هر امتیازی بگید بهتون بدم، فقط این سلاح‌های هسته‌ای و این تکنولوژی رو به نیروهای مثل یمن و جاهای دیگه منتقل نکنید. اینها خیلی براشون مهمه که ایران هسته‌ای نشه. میدونن اگر ایران هسته‌ای شد، در مقابله با ایران تخته میشه، تمام میره تا جنگ‌های جهانی چه اتفاقی اونجا بیفته، محور شرق آیا شکست بخوره نخوره، اینها حملات هسته‌ای به جاهای دیگه داشته باشن، میرسه به این سری گزینه‌های خیلی نامحتمل. اما اگر هسته‌ای نشیم، همیشه این چوب تهدید ترورهای بزرگ مثل ترور رهبر انقلاب یا ترور مقامات نظامی روی میز هست، خواهد بود. اسرائیل گزینه دیگه ای نداره. ببینید حمله کرد، کار نظامی کرد در محور مقاومت، 2 سال تمام هر کاری بگید انجام داد، آخر مجبور شد بره با حماس قرارداد ببنده. تمام. در مقابل حزب الله بالا پرید پایین پرید، ترورهای گسترده انجام داد، آخر مجبور شد پاپا بیارن اینجا بگه آقا تو برو با مسیحیای مارونی صحبت کن، اینها در لبنان بریزن سر حزب الله. این ماهیت هژمون غرب و نیروهای نیابتیش در منطقه ماست. تمام. هیچ چیز دیگری ندارن که بگیم بیشتر. نظم آمریکایی قبلی وجود نداره، تموم شده، ریخته، از بین رفته. ما داریم وارد دوره جنگ‌های منطقه‌ای و بعد جنگ‌های جهانی میشیم. الان در دوره جنگ‌های منطقه‌ای هستیم. در کل حالا خلاصه‌اشو خدمتتون عرض کنم و بعدم در 2 کلمه با دوستان عزیز صحبت کنم. ببینید، ترامپی که امروز هست داره برنامه طولانی مدت میچینه. حالا من می‌خواستم رفتارهای احتمالی ایران هم بررسی کنیم، این از زمان ویدیو میگذره و طولانی میشه، نمیخوام. حجمش همینجوری، هر ویدیو 4 گیگابایت هست و خیلی زیاده. انشالله باشه برای ویدیو بعدی. اما ترامپ داره برنامه‌ریزی طولانی مدت میکنه برای اینکه 2 دوره انتخابات ریاست جمهوری دیگه هم در دست خودش و تیمش باشه. منافع مالی بسیار زیادی برای خانواده خودش از بغل این ریاست جمهوری آمریکا داره به دست میاره و همه دنیا اینو میدونن. در سفرهایی که به کشورهای دیگه داره، اولین سوالی که میپرسه پروژه خانواده‌شه، دامادش، خانواده خودش و بقیه، و بعد میره سراغ پروژه‌های آمریکا. در بخش نظامی میخواد آمریکا رو تغییر بده، آمریکا رو به یک قدرت نظامی تبدیل کنه برای آمادگی در جنگ‌های آینده، جنگ جهانی بعد، جنگ‌های منطقه‌ای که در منطقه خودش خواهد داشت. فرصت و زمان محدوده، خودش هم میدونه، به همین دلیل مجبور به زودی علیه ونزوئلا اقدام نظامی انجام بده، چون این اومد اون فرضیه باطل خودش رو مطرح کرد، چون بهش گفته بودن اگر بترسونی ممکنه مادر رو فرار کنه بره. اومد گفت مادر رو تو بدون شلیکی گلوله در رو برو بیرون.
ترامپ یه لایک نشونش داد و تموم شد. در بخش نظامی نیاز داره یک بردی داشته باشه، وگرنه کنگره و سنا پدرشو در میارن. تحمل جریان سوم نخواهد داشت آمریکا و ترامپ اینو میدونه. به همین دلیل نیازه که در بخش داخلی بیاد تمرکز داشته باشه. گارد ملی ویژه ایجاد میکنه، برخوردها رو بالاتر میبره، فشار اقتصادی رو مردم زیاد خواهد کرد. درسته با شعار همراهی با مردم میاد، اما همراهیش برای قشر سفید پوست خالص خواهد بود، یعنی یک نوع نجات پرستانه خاصی آمریکایی. چرا؟ چون ترامپ میگه این بدنه رأی اصلی منه، هرچند که الان مشروعیتش اومده زیر 38%، ببخشید محبوبیتش اومده زیر 38% و احساس خطر شدید کرده. نیاز به برد داره. اگر اینها احساس کنن که ایران داره پارس و زخم میفرسته دولتش و نیروهای داخلی ایران، مطمئن باشید حملهشون به ایران خواهد بود. چرا؟ چون اون موقع لابی یهودیت آمریکا هم ازش حمایت میکنن. اصلا بهش وقت نمیدن که تو ایرانو ول کن برو سراغ دیگه، مثلا یکی مثل ونزوئلا. خب اما اگر ببینه نمیتونه در داخل ایران کاری انجام بده، ناچارن میره سراغ ونزوئلا که بعد مثلا بره اطراف چین رو شلوغ کنه و بعد بیاد سراغ ایران. خب اینجاست که ایران یه زمان یک ساله طلایی داره که میتونه خیلی کارها رو انجام بده و باید نیرو هواییش رو تقویت کنه، نیروی دریاییش رو تقویت کنه، غیر از نیروهای موشکی المان‌های دیگه‌ش رو آماده کنه. اون دلیل خاصی که در جنگی که این سری اتفاق افتاد نیروهای محور مقاومت وارد نشدن، اون دلیل باید بره کنار، برطرف بشه، در جنگ بعدی اونها باشن. هژمون ایران یک هژمون یک پارچه است. قرار نیست که فقط یک کشور باشه به عنوان کل هژمون به جنگه. همون جوری که در جنگ 2 ساله که ایران و یارانش در محور مقاومت با اسرائیل و غرب داشتن به رهبری آمریکا، همه جوره ایران اومد به محور مقاومت کمک کرد تا روز آخر. اونها هم باید این ارتباط داشته باشن. ببین نه اینکه نمیخوانا، زیرساختش آماده نبود. تو این جنگ اخیر جنگ گسترده میشد، از به قول معروف کنترل خارج میشد، به همین دلیل اونها وارد نشدن. حالا تو یک تحلیلی کامل توضیح میدم. اون باید اصلاح کنه ایران. اگر اصلاح نکنه ایران میمونه یک آمریکا و غربی که میخواد با حمایت اعراب این بار حمله گسترده تری داشته باشه، با همراهی گروه‌های تروریستی که از پاکستان قراره بریزن در داخل ایران. تروریست هایی که آورده در کردستان عراق و ایران رفت اونها رو زد. اینها داشتن آماده میشن برای اقداماتی خرابکارانه در داخل ایران. و از همه مهمتر حضور و وجود نفوذی هایی در داخل ایران. اینم خیلی بده. تکلیف اینها باید مشخص بشه. آقا نمیشه شطور سواری دلا انجام بدی. حاکمیت ایران اینو میدونه اما اون اراده به وجود نمیاد. نمیدونم چرا. تعارف دارید با خودتون، جاتون خیلی مثلا راحت، فکر میکنید امنه، مثلا آقای حسن روحانی یا تیمش نمیتونه بهتون دست بزنه. سال 1401 رو ببینید، اون آشوب‌های بنزینی رو ببینید، سال 88 رو ببینید که رهبری اومد چی گفت. ببینید همون جوری که وضعیت جامعه در اوج استحکام خودش هست، اگر مردم از داخل فریب بخورن یا دچار محاسبات اشتباه بشن، شالوده حاکمیت ایران ممکنه یه شب دچار فروپاشی بشه. شالوده حاکمیت ایران مردم ایرانن. خودشون آقایونی که رأس کار هستن اینو میدونن، اما گاهی یادشون میره. اینی که میبینید اون غربگرا میاد میگه به خاطر وجود مستضعفین یا افرادی هست که اقتصاد مالیشون ضعیفه ایران عقب افتاده، از این بابته میخواد تمام حاکمیت در قبضه ثروتمندان باشه و اینها سیاست‌های لیبرالی خودشون رو جلو ببرن. باید تکلیف اینها رو روشن کنیم. خب من بیشتر از این وقت دوستان رو نمیگیرم، 30 دقیقه شده، زیادم شده. انشالله در تحلیل‌های بعدی بیشتر صحبت میکنیم. ممنونم از دوستانی که پیام دارن، ابراز محبت کردن. خیلی ممنونم ازتون. البته هوای ریش سفید ما هم داشته باشید دیگه. برخی از پیام‌ها دیگه آدم میترسه به قول معروف. من خیلی ممنونم ازتون. انشالله هر جا هستید در پناه خدا باشید، در کنار خانواده. خدای رحمان زندگی پربرکتی در اختیار شما بذاره که بتونید کارهای مهمی برای کشورتون انجام بدید. به هیچ وجه سراغ اخبار زرد و ناراحت کننده و به قول معروف مایوس کننده نرید. اینها ساخته و پرداخته دستگاه رسانه غرب. سراغش نرید. تا تحلیل بعدی، خداحافظ شما.